درود به همه عزیزان و دوستان تکنولوژی. امروز قصد دارم که ویدیویی براتون آماده بکنم برای جواب دادن به ایمیل ها. همه ماها این روزا ایمیل های زیادی داریم. یه بخشیش کاریه، یه بخشیش مربوط به مشتری هاست که از ما قیمت میخوان یا اطلاعات تکمیلی میخوان و ما میخوایم یه ایمیلی رو براشون ارسال بکنیم. معمولا تنظیم این ایمیل ها و نوشتن ایمیل ها زیاد وقت از ما میگیره. ولی امروز دیگه با AI این کار سخت نیست. ما میخوایم یه ابزاری رو بهتون معرفی بکنیم که با استفاده از AI شما بتونید به صورت به محض اینکه در واقع ایمیل رو دریافت میکنید جواب ایمیل رو آماده بکنید. من خودم از این موضوع الان دارم استفاده میکنم و خیلی هم بهم کمک کرده، ولی برای سیفتی و امنیت و اینکه مشکلی برام پیش نیاد فعلا ایمیل ها رو به صورت درفت ایجاد میکنم و اتوماتیک سندش نمیکنم. ولی خب این هم خودش خیلی خوبه. هر نیم ساعت یک ساعت یه بار میتونم به ایمیلام سر بزنم ببینم چه ایمیل هایی اومده و چه جواب هایی درفتی پیشنویسی آماده شده و فقط چکش میکنم. اگه نیاز به تغییرات کوچیکی داشته باشه تغییرات رو اعمال میکنم و ارسال میکنم. خب بریم ببینیم این کار به چه راحتی قابل انجام. ما وارد محیط استودیو ورک اسپیس گوگل میشیم. نکته ای که هست اینجا برای ایمیل هایی که با جیمیل هست خیلی راحت ما میتونیم این کار رو انجام بدیم. اگر شما از میل سرورهای استانداردی مثل مایکروسافت اوتلوک استفاده میکنید، اون هم امکانات بیلت این ای آی تو خودش داره. ولی اگر شما میل سرور خودتون رو به صورت شخصی راه اندازی کردید، اون وقت نیازه که از یه ترد پارتی استفاده بکنید و ای آی رو بهش کانکت بکنید. ولی اون هم مشکلی نیست. حالا در ویدیوهای بعدی اونها رو هم با هم مرور خواهیم کرد. خب بریم ببینیم این کار به چه ترتیبی قابل انجام. خب من یه دونه در واقع نیو ورک فلو ایجاد میکنم. این ورک فلو برای چه زمانی قراره کار بکنه؟ برای زمانی که من میخوام یه دونه ایمیل دریافت بکنم. پس when I get an email رو انتخاب میکنم، یعنی به محض اینکه یک ایمیلی برای من رسید این تریگر میشه و شروع میکنه به کار کردن. استپ بعدی، قدم بعدی چیه؟ ما میگیم از AI استفاده بکن. همیشه ما برای AI ها نیاز داریم یه پرامپتی رو بنویسیم، یه دستورالعملی بهش بدیم که AI مطابق اون دستورالعمل برای ما کار بکنه. و همیشه نوشتن پرامپت بسیار بسیار مهمه. هرچی پرامپت دقیق‌تر باشه، شفافتر باشه و منظورتون رو واضح‌تر بگین، قطعا نتیجه بهتری میگیرید. چون ابزار AI هست و قرار هوشمند باشه و هوش مصنوعی داشته باشه، اصولاً هیچ مشکلی وجود نداره که شما اگر غلط املایی داشته باشین، تایپو داشته باشین، به زبانهای دیگه بنویسین، فینگلیش بنویسین، فارسی بنویسین، همه رو متوجه میشه و براتون انجام میده. خب یه پرامپت به صورت پیش‌فرض خودش داره که میگه ایمیل رو برای من خلاصه کن، ایمیل بادی رو در واقع بخون و برای من توی 2 جمله خلاصه کن. این هم خودش خیلی جالبه، چون شما میتونید اگر ایمیل های طولانی دارید خلاصه‌اش رو داشته باشید. ولی امروز هدف ما این نیست. امروز هدف ما اینه که جواب بدیم. حالا من یه پرامپتی رو آماده کردم برای اینکه ویدیو خیلی طولانی نشه. فقط پرامپت خودم رو میارم و با پرامپت پیش‌فرض جایگزین میکنم. خب این پرامپتیه که در واقع من آماده کردم. من فقط فضاهای اضافیش رو حذف بکنم که شاید دقیق‌تر بتونیم با هم مرورش بکنیم و یک بار یه ریویو سریع این پرامپت رو با هم انجام میدیم و میریم مرحله بعدی. خب چیزی که همیشه تاکید من هست و جزء پرامپت انجینیرینگ، اگر رعایت بکنید نتیجه خیلی خوبی میگیرید، این هست که شما به AI بگید که رولش الان چی هست. چون خیلی وقتا این ایجنت های AI نمیدونن که الان به چه عنوانی دارن با شما کار میکنن. الان اسیستنت شما هستن، الان قراره یه چیزی رو براتون خلاصه بکنن، الان قراره چیکار بکنن. خط اول من گفتم
در نظر بگیر که شما یه AI اسیستنت هستین و قراره که یه درفت پروفشنال برای من، یک پیشنویس پروفشنال در جواب ایمیل برای من آماده بکنید. خب نکته ای که وجود داره این هست که ما یه سری وریبل آماده داریم، یک سری متغیر آماده داریم که میتونیم ازش استفاده بکنیم. حالا من میگم توی اینکام مسیج کانتنت از استپ قبل چی بود؟ جایی بود که ایمیل اومده بود. اینجا باید وریبل اضافه کنم، یعنی بگم که توی کانتنتم چی باید داشته باشی. خب وریبل مورد نیازم چی هست؟ از استپ قبل ایمیل بادیه. میگم ایمیل بادی رو بخون، کانتنت اینجاست. سندر نیم رو هم از قبلیه، از استپ قبل از ایمیلی که دریافت کردی، سندر نیم رو هم بگیر. خب ما سندر دیسپلی نیم. حالا میگیم رسپانس رو بنویس، یکی از این موارد رو رعایت کن. بگو های سندر نیم یا هلو سندر نیم. حالا ما میتونیم یکیشو بذاریم که راحت تر باشه. میگیم پس با چی شروع بکن؟ با هلو سندر نیم شروع بکن نوشتن. میگیم که مین پوینتش ببین چیه، اگه کوئسچنی داره سعی کن هلپفول و پولایت باشه، بهش کمک بکنی، مؤدبانه باشه، بیشتر از 150 تا کاراکتر براش ننویس و آخر ایمیل رو هم به این صورت خاتمه بده. بگو best regards، کمپانی نیم رو هم بگو، اسم خودتون رو هم در انتهای ایمیل میخوایم بگیم. مثلا اسم کمپانی و حالا اسم خودتون رو میتونید اینجا اضافه بکنید. یه توضیح هم اینجا بهش دادم، میگم سابجکت لاین رو، اینها رو دوباره اد نکن، ما اینها رو خودمون داریم و نیازی بهش نیست. خب این شد پرامپتمون. قطعا این پرامپت بهترین پرامپت ممکن نیست، ممکنه جایی نیاز به تغییر داشته باشه. این رو میتونید با سلیقه خودتون شخصی سازیش کنید و بهبودش بدید، ولی به عنوان یک مثال اولیه پرامپت شاید بدی هم نباشه. من پرامپت رو حتما توی کپشن براتون میذارم که نیازی نباشه دوباره تایپش بکنید. خب تا اینجا استپمون آماده شد. پس سری اول گفتیم به محض اینکه ایمیل دریافت کردی، این AI ایجنتمون شروع به کار میکنه و میره از استپ قبل ایمیل بادی رو میخونه، سندر نیم رو میخونه کسی که برای شما ارسال کرده، میاد یه درافتی رو آماده میکنه، قرار شد هلپفول و پولایت هم باشه و بریم جلو. خب بریم ببینیم مرحله بعدی باید چیکار بکنیم. مرحله بعدی میگه ایمیل رو براتون آرکایو بکنم، درافت ریپلای بکنم. بعد ما درافت ریپلای میخوایم. خب در قسمت درافت ریپلای ما میگیم یک وریبل از سری قبل، میگیم اون کانتنتی که برامون کرییت کردی. این تیکش خیلی مهم بود، یه بار دیگه من انجام بدم. میگه چه مسیجی رو ارسال بکنم. ما میگیم که از استپ قبل، از AI ایجنتمون، جمنای ایجنتمون، اون کانتنتی که کرییت شده برای ما بفرست. حالا اینجا شما میتونید بگید CC شو برای خودتون بفرسته یا کارهای این چنینی، ولی من میگم ریپلای اول فقط بکن، یعنی اگر بیشتر از یک سندر داشت شما ریپلای اولش رو انجام بدید.
شما میتونید یک بار به صورت تستین رو ران بکنید که ببینید نتیجه چی هست، ولی چون درافت قرار شده آماده بکنه خطرناک نیست و ریسکی نداره، پس من این رو در واقع ترن آنش میکنم. به محض این رو که ترن آن کنید یه اسمی هم میتونید برای ورکفلوتون بذارید، مثلا creating draft. چند ثانیه بیشتر طول نمیکشه و این اکتیو میشه. این ورکفلوتون میتونید ازش استفاده بکنید. خب من یه سیو هم میکنم که مشکلی نباشه و سیوش رو داشته باشم. کاری که من باید بکنم، چون این روی جیمیل من فعال شده، باید یک دونه در واقع از ایمیل آوتلوکم، از ایمیل مایکروسافتم، یه ایمیل به جیمیل بزنم ببینم آیا درافت رو تهیه میکنه یا تهیه نمیکنه. خب من اینجا از ایمیل در واقع آوتلوکم شروع میکنم یه ایمیل زدن به جیمیلم که ببینم نتیجه چه خواهد بود و ایمیل رو دریافت خواهیم کرد یا خیر. خب ایمیل رو تنظیم میکنیم، به ایمیل جیمیلمون قرار شد ایمیل بزنیم، یه تایتل براش میذاریم، مثلا سرویس ریکوست و یه متنی رو میزنیم. من یه متنی رو آماده کردم که نخوام اینجا تایپ بکنم و زمان ویدیو طولانی بشه، فقط به عنوان یه متن میگم یه سرویسی رو میخوام، ما کمتر از 20 نفر هستیم، یه اطلاعاتی رو به من ارسال بکن. خب این ایمیل رو سند میکنم. خب الان این ایمیلیه که به دستمون رسید. بعد از یه بار رفرش دیدیم به محض اینکه این ایمیل اومد خودش اومده درافتش رو برای من تنظیم کرد. این ایمیل بود، ایمیل اولیه بود که ما زدیم. این درافتیه که تنظیم کرد. به اون فرد سلام کرده که ما گفته بودیم به سندر سلام کن. این دیگه متنیه که در واقع خودش تنظیم کرده. من بتونم یه مقدار صفحه رو بزرگترش بکنم. بله این متن رو تنظیم کرده. اون چیزهایی هم که گفته بودیم در انتهاش بنویس در انتهاش نوشته و در واقع ما این ایمیل رو تنظیم کردیم. هیچ مشکل خاصی هم نیست. حالا میتونیم به عنوان سند این ایمیل رو سند بکنیم. نکته مهمی که وجود داره اینه که ما اینجا حالا فقط یه درافت رو با استفاده از AI آماده کردیم و ارسال کردیم، ولی که شما میتونید مثلا یه سری امکانات رو بهش اضافه بکنید. اگر ایمیل نو ریپلای میگیرید خب درافت نباید براش آماده بکنید، بگید درافت آماده نکنید. این اولین مثال های کاربردی بیشتری هم میتونیم بزنیم که شاید در آینده تو ویدیوهای بعدی براتون انجام بدیم. میتونیم یه فایل قیمت داشته باشیم، یه اکسل شیت قیمت داشته باشیم، پروداکت ها و قیمتش باشه و بگیم اگر کالای خاصی رو کسی از ما سوال کرد قیمتش رو خواست بدونه، قیمتش رو برو از لیست پیدا کن و براش بفرست. تو اینجور مواقع ما باید یه متن کوتاهی هم بزنیم که بگیم این ایمیل با AI جنریت شده و ممکنه اطلاعات به روز نباشه. چرا بعضی وقتا ممکنه ما قیمت رو به روز نکردیم، از فایل رفته قیمت رو برداشته و یه قیمت قدیمی رو ارسال کرد. ولی خب ما میتونیم با یک ایمیل، با یک خط متن توی ایمیلمون این مشکل رو هم برطرف کنیم. امیدوارم این ویدیو براتون مفید بوده باشه. تا ویدیوهای بعدی، خدا نگهدار.